ارتش با خرید هواپیمای سیمرغ مخالفت کرد. آغاز تولید انبوه هواپیمای سیمرغ در صنایع هواپیماسازی حصار. از سفارش 2 فروردین سیمرغ در ایران تا مخالفت حفاظت نیروی هوایی ایران با خرید این هواپیمای ترابری بومی، با ما همراه باشید. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل نظامی جنگاور. فرسودگی، زمینگیری و تحریم رو میشه واژگانی آشنا برای ناوگان ترابری و تجاری ایران زمین دونست. موضوعی که باعث شده میانگین سن ناوگان تجاری ایران 26 سال و میانگین ناوگان هواپیمای ترابری ارتش و سپاه ایران به بیش از 45 سال برسه. و همین مسئله یعنی سن بالای ناوگان ایرانه که باعث شده که چیزی بین 40 تا 60% از ناوگان پروازی کشور زمینگیر بشه. و خب دلیل این مشکل هم چیزی جز تحریم صنعت هوایی ایران نیست. تحریمی که عملاً ورود هر گونه هواپیمای ترابری و تجاری به ایران رو ممنوع میکنه و ایران به این دلیل ناچار تنها هواپیمای دسته 2، اونم به شکل قاچاقی و با ایجاد شرکت‌های هواپیمایی سوری در کشورهایی مثل تاجیکستان و قزاقستان خریداری بکنه. و خب این تحریم‌ها و مشکلات دائمی بود که ایران رو ناچار کرد تعدادی پروژه برای ساخت و تولید و در نهایت هواپیمای نوساز به شکل بومی و یا در قالب کنسرسیوم‌های ساخت هواپیما شروع بکنه. هواپیمای مشترک ایران و اوکراین یعنی ایران 140 پرصداصداترین و در این حال بدترین پروژه صنایع هوایی ایران بوده. ولی خب بعدها بود که ایران تصمیم گرفت پروژه بازاصلاحی از این پلتفرم با نام سیمرغ و 2 پروژه کنسرسیومی دیگر را با شرکت UAC ایرکرافت روسیه آغاز بکنه. که در واقع در این 2 پروژه روس‌ها قصد دارن با کمک یا بهتر بگم با سرمایه‌گذاری ایران قطعات هواپیمای تجاری سوخوسد و MC-21 رو در کشورشون تولید بکنن که موضوع اصلی ویدیوی امروز ما نیستن. و خب ما توی این ویدیو قصد داریم با آخرین وضعیت مهمترین پروژه فعلی ساخت و تولید انبوه هواپیما در ایران یعنی هواپیمای سیمرغ بپردازیم. هواپیمایی که بعد از ساخت نمونه اولش توی سال 1401 به تازگی تونسته 2 سفارش از 2 ارگان نظامی مهم دریافت بکنه و احتمالاً بعد از تست این 2 مدل سفارشات این هواپیما بسیار بیشتر از گذشته خواهد شد. و خب همه اینا در حالیه که بزرگترین کاربر احتمالی این هواپیما یعنی نیروی هوایی ارتش هیچ علاقه‌ای به خرید این هواپیما هنوز نشون نداده و گویا نیروی هوایی فعلا برنامه‌ای برای خرید هواپیمای سیمرغ نداره. و تیم حفاظت پرواز ارتش با ورود این هواپیماها مثل هواپیمای کوثر 2 نوساز مخالفت کرده. موضوعی که توی ویدیو قراره بهش به شکل 0 تا 100 بپردازیم و ببینیم که این هواپیما در چه وضعیتیه. و در آینده آیا ممکنه که ارتش این هواپیماها رو برای جایگزین فوکر 27 های خودش خریداری بکنه؟ از خیلی ممنون میشم تا آخر ویدیو با من همراه باشید و با لایک و کامنتاتون از تیم ما حمایت بکنید. پس از پایان جنگ ایران عراق و حوالی سالهای 1374 تا 75 بود که دیگه کم کم سن ناوگان هوایی ایران به سمت و سوی پیری و فرسودگی میرفت. و این طرز تفکر که بعد از اتمام جنگ ایران عراق دوباره دروازه ورود ناوگان هواپیمای ترابری غربی مثل سری ATR، ایرباس و بوئینگ به کشور باز میشه هم شکست خورده بود. چون غرب و به ویژه آمریکا اصلا اجازه فروش هواپیما حتی قطعات هواپیمای خودشونو به ایران نمیدادن. اما خب از اونجایی که جنگ چند سالی بود تموم شده بود، بخش زیادی از بودجه نظامی کشورم کاهش پیدا کرد. ایران تصمیم گرفت که بخش از این بودجه رو صرف پروژه‌های آینده نگرانه خودش بکنه. که پروژه تولید هواپیمای ترابری هم یکی از این پروژه‌ها بود. و بعد از ارزیابی نیازها و گسترش هواپیماهای توربوپراپ تجاری یا همون هواپیمای تجاری ملخی بود که ایران تصمیم گرفت روی این نوع هواپیماها سرمایه‌گذاری بکنه. چون این مدل از هواپیماها از لحاظ هزینه‌های پروازی قیمت کمی داشتن و برای انتقال بار و مسافر توی مسافت‌های کوتاه و میانبردی مثل 2 تا 3000 کیلومتر با سرعت کمتر از هواپیمای توربوفاناجت بهتر بودن. همچنین این سبک از هواپیماها پیچیدگی و شرایط نگهداری بسیار بهتر و ساده‌تری از هواپیمای جت داشتند. از اینجا بود که ایران تصمیم گرفت با یک شرکت هواپیمایی یک پروژه ساخت هواپیما رو شروع بکنه و چون شوروی تازه به دیار باقی رفته بود و اوکراین و به ویژه صنایع آنتونوف این کشور نیاز به پول داشتن، ایران به سمت این شرکت رفت. شرکت آنتونوف حداقل تا قبل از سقوط شوروی یکی از موفق‌ترین شرکت‌های تولید کننده هواپیما بود که هواپیمای آنتونوف 225 یعنی بزرگترین هواپیمای ساخته بشر هم ساخته. و جالبه بدونین این هواپیمای غول‌پیکر هم در طول جنگ اوکراین و با حمله روسیه به تاریخ پیوست و نابود شد. خلاصه کار ایران تصمیم گرفت روی رقیب شرقی و اصلی هواپیمای ATR 72 سرمایه‌گذاری بکنه
و به همین دلیل بود که ایران شریک پروژه هواپیمای 52 نفره آنتونوف با اوکراینی ها شد و نام پروژه در اوکراین آنتونوف 140 و در ایران 140 گذاشته شد. خلاصه کار، اگه بخوایم زودتر بریم سراغ سیمرغ اصل داستان خودمون، هواپیمای ایران 140 ساخته شد، ولی برخلاف تصورات ایران که میخواست یه موتور غربی رو روی این هواپیما نصب بکنه، شرکت سازنده موتورهایی که موتورهای ATR 72 رو تولید میکرد، یعنی شرکت پراپ اند ویتنی، با این مسئله مخالفت کرد و دو شریک ناچار شدن موتور روسی مشهور TV3 یا همون موتور توربوشافت هلیکوپترهای سری میل 17 و سایر هلیکوپترهای روسی رو روی ایران 140 نصب بکنه، که در نهایت به دلیل تغییر نامناسب این موتور از توربوشافت به توربوپراپ و مشکلاتی که فدک یا همون سیستم پاشش سوخت به موتور داشت، هواپیما بسیار بد ساخت از کار در اومد و چندین سقوط مرگبار در یونان اتفاق افتاد که در نهایت باعث کنسل شدن کل پروژه از سوی ایران شد و از اونجایی که تعداد قابل توجهی حوادث پرواز داشت، کلاً هم هواپیمای موفقی توی بحث صادرات برای اوکراینیا نشد و در نهایت پروژه در سال 1393 کنسل شد و صنعت هوایی ایران بعد از این اتفاقات دوباره با کله افتاد زمین. ولی وزارت دفاع و شرکت حسا که بزرگترین سرمایه گذاران و ضرردیده های این پروژه بودند، تصمیم گرفتن که پروژه رو به شکل بومی و با تغییراتی اساسی دوباره توی ایران بسازن. که اینجا بود که پروژه ساخت نمونه ترابرگ از هواپیمای ایران 140 در ایران شروع شد. و در سال 1401 ایران رسما از هواپیمای ترابرگ سبک با نام سیمرغ رونمایی کرد. سیمرغ به شکل کلی حاصل حدود 8 سال تلاش طراحان ایرانی برای بازطراحی و باگیری از هواپیما بود که طراحان سعی کردند پروژه رو تا جایی ممکن از یه هواپیمای شرقی به یه هواپیمای ترابری غربی نزدیک بکنه، موضوعی که باعث شد هواپیما از شکل بالهای پسگرا، دماغه کشیده‌تر و در نهایت دمی اصلاح شده برخوردار بشه که همگی اینا باعث شد که هواپیمای سیمرغ به نسبت نسل قبلی خودش یعنی آنتونوف 140 از لحاظ پارامترهای پروازی بسیار بهتر عمل میکنه. در واقع تیم طراحان ایرانی تونستن با مقداری کلوف کردن و آوردن نقطه برخورد بالها با بدنه به سمت پایین و در نهایت اصلاح دم آیرودینامیک و در نهایت اصلاح دم آیرودینامیک بهتری برای هواپیما ایجاد بکنن که اجرای فشار به موتور هواپیما هم کمتر بشه و همچنین مصرف سوخت هم کاهش پیدا کنه. همچنین در زیر دم این هواپیمای ترابری یک رم بارگیری نیز نصب شده که اگه بخوام ساده سر بگم یه جور نقطه ورود و خروج برای بارهای سنگین در دم قرار داده شده که باعث میشد بارهای با وزن 6 تنی و با عرض 10 و ارتفاع 2.5 متری بتونه به راحتی در این هواپیما بارگیری بشه. همچنین هواپیما چون یه هواپیمای ترابری و با رعایت اصول نظامی هستش، امکان انجام عملیات‌های چتربازی و پرتاب هوایی بارها رو داراست و میتونه بارهای نظامی خودش رو در ارتفاع استاندارد از هوا به زمین منتقل بکنه. همچنین جالبه بدونید که خودروهای نظامی مثل ارس و تویوتا هم میتونن به راحتی تو این هواپیما بارگیری بشن، ولی امرپا و تانک‌های سنگینی مثل تانک اسکورپیون نمیتونن توی هواپیما بارگیری بشن. حداکثر وزن برخواست این هواپیما با بار هم 6 تن اعلام شده و برد انتقالی این هواپیما بدون بار 3900 کیلومتر و با 4 تن بار 2700 کیلومتر بر اساس کاتالوگ‌های صادراتی شرکت حسا اعلام شده. و در نهایت هم چون هواپیمای تاکتیکی هستش، میتونه در باند فرود 1.5 کیلومتری پرواز و باند 1 کیلومتری فرود بیاد که به زمان ساده اگه بخوام بگم میتونه توی هر فرودگاهی توی کشور عملیات انجام بده. اما در مورد موتورهای این هواپیما که یه تنه کل پروژه چند میلیارد دلاری ایران 140 رو نابود کرد، هم باید بگم که هواپیما همچنان از همون موتورهای تغییر کاربری داده شده یه TV3 استفاده میکنه. ولی خوب اشتباه نکنید، موتور TV3 موتور آشغال بی‌کیفیتی نیست، چون این موتور پرتیراژترین و موفق‌ترین موتور هلیکوپتری جهانه و بالای 50-60 ساله که داره تولید میشه و همه هلیکوپترهای مطرح روسی هم با این موتور دارن ساخته میشن. پس مشکل این موتور چی بود که باعث شد هواپیماهای آنتونوف 140 مثل برگ پاییزی همینجوری بیفتن؟ دلیل اصلی این مشکلات رو میشه در 3 مسئله بیان کرد. مشکل اول عدم نصب موتور غربی روی این پلتفرم بود، چون ایران اصلا میخواست روی ایران 140 موتور غربی بذاره. ولی خب از شانس همیشگی ما شرکت سازنده به دلیل تحریم ها با ما مخالفت کرد. مشکل دوم تغییر کاربری این موتور از یک موتور توربوشافت به یک موتور توربوپراپ به شکل اصولی انجام نشده و این تغییر موتور به شکل بدی صورت گرفت که باعث شده بود که موتور عملکرد بدی توی آب و هوای ایران داشته باشه و در نهایت به دلیل مشکل سیستم سوخت‌رسانی این هواپیما یا همون سیستم فدک، موتور ممکن بود از دست بره و استال بکنه یا کلاً خراب بشه.
از اینجا بود که طراحان ایرانی اومدن و با بازطراحی قطعات و استفاده از قطعات با کیفیت‌تر توی موتور این هواپیما و با بازطراحی کامل سیستم فدک TVC توربو پراپ شده، این نسخه جدید از این موتور رو با مشارکت روس‌ها ساختن که دیگه مشکلات پیشین رو نداشته باشه. و به دلیل بهبودهای موتور آیرودینامیک هواپیما، برد این هواپیما در سیمرغ از 3000 کیلومتر ایران 140 به 3900 کیلومتر رسید که حدود 1/3 بهبود کارایی و مشخصات پروازی این هواپیما رو سبب شد. و در نهایت برای امضای کار و برای اینکه هواپیمای بازطراحی شده ایران 140 فروش خوبی داشته باشه و مشتری‌ها فکر نکنن که با همون ایران 140 طرفن، وزارت دفاع همون کار خودروسازان داخلی رو پیش گرفت و اسم پروژه را سیمرغ گذاشت. همچنین در بخش اویونیک و سیستم‌های پروازی هم ایران تا جای ممکن سعی کرد از سمت و سوی غربی استفاده کنه. بر اساس تصاویر منتشر شده گرافیکی از داخل کابین این هواپیما، سیمرغ یک کابین تمام دیجیتال رو داره که احتمالاً حاصل ترکیب قطعات و نمایشگرهای چینی و ایرانی باشه. و در نهایت هم یک سیستم کنترل پیوسته و افزایش استانداردهای پروازی توسط حسا در نظر گرفته شد تا هواپیما به سرنوشت ایران 140 دچار نشه. اما خب بریم دیگه سراغ تست‌های این هواپیما و در نهایت جریان سفارشات و تولید انبوهش. بعد از رونمایی از سیمرغ در سال 1401 بود که در اوایل سال 1402 تست‌های پروازی این هواپیما در اصفهان آغاز شد و خوشبختانه هواپیما از لحاظ پارامترهای پروازی و پایداری عملکرد خوبی داشت. از اونجایی که پیشتر ایران ظرفیت تولید 12 فروند ایران 140 رو در سال ایجاد کرده بود، زیرساخت‌های خوبی هم در کشور برای بازیابی این خط تولید وجود داشت. مسئله‌ای که باعث شد وزارت دفاع که یه محصول خوب تونسته بود از ایران 140 در بیاره، بازاریابی این هواپیما رو شروع بکنه و در چندین پیشنهاد این هواپیما به نیروی هوایی ارتش پیشنهاد شد. ارتش ایران همونجوری که میدونین بزرگترین دارنده هواپیمای ترابری و نظامی توی کشوره و خب از اونجایی که شبیه ترین هواپیمای ارتش به کلاس پروازی سیمرغ یعنی فوکرهای 27 خودش در سن 50 سالگی هستن، وزارت دفاع همچین بعدش نمیومد 20 تا فوکر ارتش رو با سیمرغ جایگزین بود. همچنین هم کشور توی بود غیر نظامی به چیزی در حدود 100 تا 120 فروند از این کلاس نیاز داشت. و ساده‌تر بگم، محصول جدید وزارت یه ظرفیت تولید و سفارش 150 فروندی فقط توی کشور داشت و داره. ولی متاسفانه به دلیل تجربه بدی که توی ذهن ارگان‌های دولتی از ایران 140 وجود داشت و ارگان‌ها و شرکت‌های هوایی کشور استقبال زیادی از این هواپیما نکردند. و به شکل کلی 3 ارگان نیروی هوایی ارتش، شرکت هواپیمایی هما و خود وزارت دفاع احتمالاً اصلی‌ترین مشتری‌های این هواپیما در کشور باشند که در حال حاضر هم 2 فروند هواپیمای سیمرغ به سفارش وزارت دفاع و شرکت هواپیمایی هما که بزرگترین شرکت هواپیمایی کشور داده شده که در حال ساخت هستند. و از اونجایی که شرکت هما 1 فروند از این هواپیما رو سفارش داده، قطعاً در صورت رضایت داشتن از سیمرغ اونو به شکل انبوه وارد خدمت خواهد کرد که این به معنای کاهش ورود شرکت‌های تجاری امارات و ترکیش ایرلاین به کشور. نکته جالب هواپیمای سیمرغ هم اینجاست که این هواپیما قابلیت تبدیل شدن به یه هواپیمای مسافربری رو داره و میشه داخل این هواپیما صندلی کار گذاشت که معادل 72 مسافر رو بر اساس کاتالوگ‌های کارخونه سازنده میتونه جابجا بکنه. و خب اگه قیمت ساخت هر فروند، هزینه نگهداری و مقدار مصرف سوختش کم باشه، قطعاً گزینه جذابی برای ایرانه. و خب متاسفانه یا خوشبختانه از اونجایی که هواپیمای ایرانی اجازه پرواز به فرودگاه‌های اروپا رو ندارن، عملاً همین هواپیما کل نیازهای کشور رو برای پروازهای درون کشوری و سفر به کشورهای همسایه رو برطرف میکنه. و وزارت دفاع هم که برای جابجایی تجهیزات خودش و به ویژه تجهیزات سری پردافندی بین صنایع و سایت‌های نظامی خودش هم به 4 تا 5 فروند از این هواپیما نیاز داره که باید دید در نهایت چقدر از این هواپیما تولید خواهد شد. اما در مورد ارتش و سپاه، خب هر دو ارگان نظامی که اسمشون رو بردیم بزرگترین نیروهای نظامی کشور هستند که ارتش بزرگترین دارنده تجهیزات هوایی در کل کشور. ولی بر اساس اطلاعات و مشاهدات و خبرها روی نیروی هوایی ارتش هنوز هیچ رغبتی به خرید هواپیمای سیمرغ از خودش نشون نداده. البته هنوز دلیل این مسئله برای تیم ما مشخص نیست. برای پوست کنده بگم اطلاعاتی در مورد اینکه چرا ارتش این هواپیما رو خریداری نمیکنه در دسترس تیم ما نیست. بر اساس احتمالات که توسط ما میشه بهش اشاره کرد، میشه به دودلی ارتش در مورد کیفیت ساخت این هواپیما اشاره کرد و نیروی هوایی ممکنه که منتظر باشه تا نمونه‌های جدید این هواپیما چه عملکردی خواهند داشت. چون از قبل نیروی حفاظت و بازرسی ارتش چندین بار از محصولات حسا ایراد اساسی گرفتن
و این ایرادات به حدی بود که نیروی هوایی سختگیری‌های بیشتری برای خرید محصولات جدید این شرکت نشون می‌داد. و مسئله کمبود بودجه با توجه به اینکه بودجه نظامی امسال که شفاف سازی شده 30 میلیارد دلاره، چیزی به اسم کمبود بودجه در نیروهای مسلح وجود نداره. و در نهایت باید تا اواسط سال 1404 منتظر بمونیم و ببینیم که سیمرغ‌های جدید چه کیفیتی دارن و در نهایت سرنوشت سیمرغ به کجا خواهد رسید. همچنین به تازگی شایعاتی در مورد تمایل ارتش برای آواکس کردن و یا گشت دریایی کردن این هواپیما به گوش میرسه که توسط کانال‌های دیگه پخش شده که چیزی جز شایعه در زمان حال نبوده. و خب اگه درخواست‌ها کافی باشن میتونیم این ویژگی‌ها و پارامترها رو براتون در یک ویدیوی اختصاصی بررسی بکنیم. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگاه و نگهدار.